غیف توت سویت همین حالا میرسم، همدا اوس رازم یا همدا اوس را رسیگم. Je suis en retard. زه ناوقت شوم، من دیر رسیدم. Je ne sais pas. من نمیدانم یا من نمیفهمم، زه نپوهیگم. Je reviens tout de suite. همین حالا برمیگردم، همدا اوس بیرته راگرزم. Je me réveille assez tôt. من ساعت 7 بیدار میشوم، زه په 2 بجو راویښیږم. Je m'étire un peu pour me réveiller. کمی بدنم را کش میدهم تا بیدار شوم. لږ بدن اوږدوم تر څو راویښ شم. Je me lave le visage. صورتم را میشویم، مخ می مینځم. Je me brosse les dents. دندانهایم را میشویم، غاښونه می مینځم. Je prends une douche rapide. یک دوش سریع میگیرم. زه یو چټکه شاور اخلم. Je m'habille pour commencer ma journée. لباس می پوشم تا روزم را شروع کنم. جامه می آغوندم تا ورځ می پیل کړم. Je prends mon petit déjeuner avec du café et des fruits. صبحانه ام را با قهوه و میوه می خورم. ناریانه می له کافه او میوه سره خورم. جملات روزمره با سوا. روزمره خبر اتر لی سوا سره. دوتای آخرش که زیاد مهم است، تا آخر ویدیو با ما باشین. سوات خانکیل سوالی. آرام باش، درست میشه. سکون ولره، هر سه به جور شی. سوا الوغ دومه. فردا به موقع بیا، سبا به وقت راشه. سوا تیمید. خجالت نکش یا به زبان عامیانه شرمندوک نباش، مشرمیگه. سوهودان سوغل غود. در راه مواظب باش، پلاره که احتیاط وکړه. خودان تقریبا احتیاط کردن است. سوا اتانتیف. دقت کن، پام وکړه. تفاوتش با خوداند ای است که اتانتیف دقت کردن مثلا در موضوعات مثل درس خواندن یا هم کار کردن به معنای زیادتر مثل تمرکز کردن است. سوا فوق چوپل فیغ. قوی باش، میتونی انجامش بدی. قوی اوسه، کولای شی دا وکړی. سوا اوغو دانتوی. در زندگیت خوش باش، په ژوند کې خوشحاله اوسه. مهمیت ای دو تا آخر در ای بود که اول باید در زندگی قوی و بعدش هم خوشحال و برای خود ادامه بدهیم. سموفی مل او کور. دلم را مشکند، ناراحتم می کند. زما زړه ماتوی، زړه می دردوی. Je t'aime de tout mon cœur. از صمیم قلب دوستت دارم، د زړه نه در سره مینه لرم. Je suis fatigué. او یا آخر به خاطر که اگر خانم بود او اضافه میشه، که کله اغلی و بیا ورته او اضافه کیگی. من خسته هستم، زه ستړی یم. لوب خانتوم. بهار پسرلی. لیته تابستان اوړی. لوتون خزان منی. لیور زمستان ژمی. Tant que je sache il est déjà parti. تا جایی که من میدانم او قبلا رفته است. تر کومه ځایه چې زه پوهیږم هغه تللی دی. Tant que je sache ce travail n'est pas fini. تا جایی که من میدانم این کار تمام نشده است. تر کومه ځایه چې زه پوهیږم دا کار لا نه دی ختم شوی.